سلام دوستان، عطیه خالقی هستم و از امروز قراره که براتون ویدیوهایی در زمینه یادگیری پایتون مقدماتی در کانالم بذارم. امیدوارم که مورد استفادهتون باشه. میخوام یه توضیح بدم که این سطح آموزش واقعا سطح مقدماتی هست برای کسایی که میخوان تازه پایتون رو شروع کنن یا کسانی که پایتون رو میدونن، دانشی راجع به پایتون دارن، اما میخوان بیسشون رو قوی تر کنن و اخیراً شروع کردن به کار کردن با پایتون و میخوان جزئیات بیشتری راجبش بدونن. این از توضیح راجع به سطح آموزشی که ما داریم و مسلما آموزش به زبان فارسی هست. من فکر کردم که خب این شاید برای ایرانی هایی که داخل باشن یا حتی خارج از کشور باشن یه ذره راحت‌تر باشه. البته که خیلی از شما انگلیسی بلدید، ولی شاید به زبان مادری خودتون براتون خیلی قابل لمس‌تر و قابل فهم‌تر باشه. بنابراین ما این رو شروع می‌کنیم با هم دیگه. من حالا میخوام اولش یه توضیحی راجع به بک‌گراند خودم بدم. من در ایران فوق لیسانس آمار داشتم و در سال 2019 مهاجرت کردم به سوئد به عنوان دانشجوی کارشناسی ارشد در رشته Statistics and Machine Learning در دانشگاه لینشوپینگ. بنابراین این مستر دومم بود و شهر لینشوپینگ هم میتونم بگم یکی از شهرهای دانشجویی سوئد هست. خیلی اتفاقات افتاد ولی یکی از مهمتریناش این بود که همزمان تقریبا با شروع دوره تحصیلی من همهگیری کووید بود و بسیار شرایط سخت بود، ولی خب با تلاش و پشتکار تونستم دوران تحصیل رو به اتمام برسونم و تقریبا اواخر دوران تحصیلم بودم که از یه شرکت مشاوره که یکی از بزرگترین شرکت‌های مشاوره در سوئد هست به نام ایفری تونستم پیشنهاد کار داشته باشم و با قبول کردن اون پیشنهاد کار بلافاصله اون اساینمنتی که در حقیقت یا اون پروژه‌ای که به من محول شد در شرکت ولوو بود در شهر گوتنبرگ که از لینشوپینگ به گوتنبرگ یعنی سفر کردم، میشه گفت یه مهاجرت داخلی و اینکه دوباره اینجا شروع کردم به ساختن زندگی، منتها این دفعه به عنوان یک کارمند یا به عنوان یک دیتا ساینتیست در شهر گوتنبرگ. این بین اون سالی که در حقیقت من وارد سوئد شدم تا الان که اینجا نشستم و با شما دارم صحبت می‌کنم اتفاقات خیلی زیادی افتاده، تجربه‌های خیلی زیادی اندوختم و خیلی چیزها یاد گرفتم. منتها الان فکر نمی‌کنم که خیلی منصفانه باشه که وقت شما رو به خاطر توضیح دادن راجع به همه اونها بگیرم. اما اگر کسی سوال خاصی داشت یا موضوعی بود که حالا براتون سوال بود راجبش، میتونید برای من کامنت بذارید و من سعی میکنم که سوالاتون رو جواب بدم. هدف من از این که کلا این کار رو شروع کردم و اینکه آموزش پایتون رو به زبان فارسی بخوام برای شما داشته باشم، یکی از مهمتریناش اینه که واقعا دارم میبینم که پایتون در صنعت چقدر داره جای خودش رو باز میکنه هر روز بیشتر از روز قبل و این فقط کامپیوتر ساینتیست ها یا دیتا ساینتیست ها یا استاتیستیشن ها، یعنی کسایی که تقریبا رشته های تحصیلیشون مرتبط بوده با داده و تحلیل داده و اینکه از داده بتونن به چه صورتی استفاده کنن، فقط به اینا دیگه امروز برنمیگرده که بخوان پایتون رو یا هر زبان برنامه‌نویسی دیگه رو یاد داشته باشن، بلکه خیلی از رشته‌ها مثل شیمی، مثل بیولوژی، مثل واقعا خیلی رشته، حتی هنر، خیلی میتونه در حقیقت داشتن این نالج یا این دانش در زمینه پایتون میتونه بهشون خیلی کمک کنه و من این رو هر روز دارم میبینم که درخواست ها در این زمینه بیشتره. یعنی اگر در گذشته برای یه شغلی فرض کنید به عنوان شیمیدان یا کارشناس شیمی شما رو میخواستن استخدام کنن، جزء نیازهایی که اون شغل داشت این بود که شما مثلا کارشناسی ارشد یا کارشناسی شیمی داشته باشید، ولی امروز یه در حقیقت
سکشن دیگه باز میشه و به شما میگه که اگر شما کار با پایتون یا آر یا بقیه زبان‌های برنامه‌نویسی رو بدونید، این برای شما یه چی میگن، یه ادوانتیج، یه منفعت داره و سی وی شما رو یا رزومه شما رو میتونه واقعا یه سرگردان از بقیه رزومه ها بیاره بالا و شما میتونید شانس خیلی بیشتری داشته باشید. پس این موضوع خیلی مهمه. حالا چند تا سوال شاید به ذهن بیاد که من اینا رو خودم بهش فکر کردم و با خودم مرور کردم که اینجا میخوام با شما در میون بذارم. اول اینکه اصلا چرا زبان برنامه‌نویسی پایتون؟ یعنی این همه زبان برنامه‌نویسی های مختلف است، چرا ما باید روی پایتون تمرکز کنیم؟ میشه به صورت در حقیقت چند گزینه‌ای به این سوال جواب داد. گزینه اول اینه که خب اون برنامه‌ای که در حقیقت شما یا اون کدی رو که شما به وسیله پایتون می‌نویسید از لحاظ کارآمدی در مقایسه با خیلی از زبان‌های برنامه‌نویسی واقعا کارآمدتره. چرا؟ چون شما با چند خط کوتاه میتونید برنامه‌ای برابر با یعنی خروجی که از برنامه میگیرید برابر باشه با یه خروجی که از یه زبان برنامه‌نویسی دیگه‌ای میگیرید و در اونجا باید شاید صدها خط کد بنویسید. پس از لحاظ کارآمدی واقعا یه زبان برنامه‌نویسی کارآمد هست در مقایسه با زبان‌های برنامه‌نویسی دیگه. دوم اینکه با استفاده از این زبان برنامه‌نویسی شما میتونید این قابلیت رو داشته باشید که به سینتکس های خیلی روشن و واضحی در حقیقت دسترسی داشته باشید و وقتی که کدی رو می نویسید خیلی راحت و خیلی بدون هیچ تلاش اضافه میتونید مشکلش رو حل کنید یا به اصطلاح دیباگش کنید یا میتونید بس بدید برای یه موضوعی که میخواین در اون زمینه کار کنید. پس این میشه گفت در مقایسه با زبانهای برنامه‌نویسی دیگه کار کردن با پایتون خیلی راحت تر و شاید از لحاظ انرژی صرف کردن که شما بخواید کدتون رو اصلاح کنید یا بهش چیزی اضافه کنید میتونه بهینه تر باشه براتون. و آخرین مورد که خیلی مهمه به نظر من که در ابتدای صحبتم هم اشاره کردم اینه که زبان برنامه‌نویسی پایتون واقعا برای موارد زیادی داره به کار میره. یعنی شما اگر که به عنوان مثال بخوایم چند تا مثال بزنیم، مثلا در ساختن یه بازی یا ساختن برنامه تحت وب یا توسعه دادن بعضی از ابزارها و همچنین اگر شما کمپانیایی رو ببینید که راه حل‌های الگوریتمی رو دنبالش هستن، شما به راحتی با استفاده از زبان برنامه‌نویسی پایتون میتونید این راه حل‌ها رو یا این الگوریتم‌ها رو برای اونا بنویسید. و اخیرا هم شما در پیپرها یا در مقاله‌هایی که مقاله‌های علمی پژوهشی که چاپ میشه در سراسر دنیا میبینید که استفاده از پایتون بسیار مرسوم شده. پس تمام اینها در حقیقت به ما میگه که یه موضوع حیاتی هست یادگیریش و هر روزی که بگذره و ما این دانش رو حالا از کسب کردن این دانش بخوایم طفره بریم یا پشت گوش بندازیم واقعا خودمون ضرر کردیم. پس میتونم به قطعیت بگم که یکی از بهترین سرمایه گذاری هاییه که شما میکنید، یعنی وقتتون رو میذارید، شاید انرژی میذارید و به هر حال سخته میدونم ولی مسلما برای آینده کاریتون و آینده حرفیتون خیلی اثر مثبت و خوبی خواهد داشت. امیدوارم که همه چی براتون خوب پیش بره و امیدوارم از ویدیوهایی که من براتون بعد از این آپلود میکنم استفاده کنید و منتظر نظراتتون راجع به ویدیوها هستم. مرسی از توجهتون، روزتون بخیر و به امید دیدار.